Assalamu alaikum. Most welcome to Spoken English at Home YouTube channel. Today I would like to explain another important tense. So this is the first tense in perfect group. So we have already explained about six sample tenses, and today I am going to explain about present perfect tense. خوش آمدین به صفحه یوتیوب چینل اسپوکن انگلیش ات هوم. امروز میخواهیم در مورد تعریف و همچنان جمله سازی با زمان حال کامل برای شما تشریح داشته باشم. امیدوار هستم که این سلاید ها کمک کنه و این تشریح کمک کنه برای بهتر یاد گرفتن زبان انگلیسی تان. قابل یادآوری است که این زمان مربوط به کسایی میشه که زمانهای ابتدایی را یاد داشته باشه، یعنی به حد متوسط انگلیسی یاد داشته باشه. میریم اول تعریف میکنیم. میایم به تعریف امی زمان. Definition of present perfect tense. تعریف زمان حال کامل. It is used to show an action or situation that happened at an unclear time in the past. باز میخوانم. It is used to show an action or situation that happened at an unclear time in the past. زمان حال کامل عمل یا وضعیت را نشان می‌دهد که در گذشته در یک وقت نامشخص یا نامعین اتفاق افتاده باشد. این البته یک تعریفی هست که میشه با این زمان حال کامل تعریف کرد. هرچند موارد استفاده این زمان یک کمی زیاد است و کمی تغییرات داره. به طور مثال میایم مثالایش میبینیم. I have traveled to Bamiyan in the past. I have traveled to Bamiyan in the past. من قبلا در بامیان سفر کردم. وقتش نامعلوم است اما تجربهش دارم. بامیان دیدیم. جمله بعدی. We have experienced refugee life in the past. We have experienced refugee life in the past. ما در گذشته زندگی در هجرت را تجربه کردیم. جمله بعدی. You have interviewed many refugees in the past. You have interviewed many refugees in the past. شما مهاجرین زیادی را در گذشته مصاحبه کردیم. She has eaten sushi twice in the past. She has eaten sushi twice in the past. او خانم دو بار در گذشته غذای سوشی را استفاده کرده یا نوشیجان کرده. He has driven electric vehicles in the past. He has driven electric vehicles in the past. او قبلا موترهای برقی را رانندگی کرده. It has worked in another plant for many years. It has worked in another plant for many years. مثلا این موتر در دیگه دستگاه یا در دیگه شرکت برای سالها کار کرده. این بود مثالهایش و تعریفش. میریم مالی به جمله سازی و شیوه یاد گرفتنی که چطور جمله بسازیم با این زمان. در این سلاید چنانچه که شما میبینین affirmative statement یا بیانیه مثبت است. فراموش ما نشود که ساختار جمله سازی در affirmative statement یا بیانیه مثبت اول باید سابجکت های ما بیایه، بعد از او have بیایه یا has بیایه. have البته به I, we, you, they یا نام دو نفر باشه استفاده میشه. he, she, it به یا هم نام یک نفر امرای از اینا has استفاده میشه. اینجا ببینین سابجکت است، جمع have یا has، جمع verb 3 یا حالت سوم فعل که در بسیاری کتاب هایی را به نام past participle هم میگن. past participle form of the verb plus complement. انگلیسی براتون میگم subject plus have or has plus verb 3 or past participle form of the verb plus complement یا تکمیل کننده جمله. اینجا بازم در جدول گرفتیم سابجکت است، have است یا has است، حالت سوم فعل است و کامپلمنت است. به طور مثال I have worked very hard in the past. من در گذشته بسیار زیاد کار کردم. همه قسم تا دیره به می شکل میشه که امرای have استفاده کنیم.
بعد از او he she it یا نام یک نفر باشه. He has worked very hard in the past. او مرد قبلا بسیار زیاد کار کرده یا به شدت کار کرده یا به مشقت کار کرده. خب امرای he she it چرا هست میایه؟ به خاطری که اینا یکی هستند. اینها یعنی شخص سوم مفرد هستند. به او خاطر امرای از اینا هست استفاده میشه. میریم صفحه بعدی، میبینیم جملات منفی را چه قسم جمله بندی میکنیم یا جمله میسازیم برش. negative statement، بیانیه منفی. subject plus have or has plus not plus verb 3 or past participle form of the verb plus complement. ببینین اول باید سابجکت های ما بیایه، بعد از او یا have بیایه یا has بیایه، بعد از have و has در بیانیه منفی not اضافه میشه، بعد از او حالت سوم فعل ماست و در اخیر هم complement of the sentence یا تکمیل کننده جمله ما. یعنی ببینین I have not worked very hard in the past. من در گذشته به شدت کار نکردم یا به مشقت کار نکردیم. We have not worked very hard in the past. ما در گذشته به مشقت یا به سختی کار نکردیم. و از یاد ما نروه که شکل کوتاهی have not haven't است. haven't که او را میگه contraction form of have not is haven't. haven't hasn't hasn't haven't. I haven't worked very hard in the past. We haven't worked very hard in the past. You haven't worked very hard in the past. They haven't worked very hard in the past. به این شکل همیشه شکل کوتاهش اگر ما استفاده کنیم have not بهتر است. He hasn't worked very hard in the past. She hasn't worked very hard in the past. It hasn't worked very hard in the past. ای بود بیانیه منفی. بیانیه منفی و مثبت در چی فرق داشت؟ تنها با علاوه کردن یک نوت ما می توانستیم بیانیه مثبت خود به بیانیه منفی تبدیل کنیم. حالا میریم شکل سوالیه را میبینیم. question forms. در سوالیه ها چی کار باید بکنیم؟ مثل همیشه باید افعال کمکی را در سر جمله بیاریم. افعال کمکی در زمان حال کامل کدام هستند؟ have و has است. خیلی have و has در سر جمله آوردیم، بعد از او سابجکت های ما است، بعد از او حالت سوم فعل ما است، بعد از او تکمیل کننده جمله است و در اخیر به نوشتاری همی علامه سوالیه هم از یاد ما نروه. حالا میایم ایره به انگلیسی براتون میگم. have or has plus subject plus verb 3 or past participle form of the verb plus complement and plus question mark. for example, have I worked very hard in the past? آیا ما در گذشته به شدت کار کردیم؟ البته به شکل سوالیه و به شکل منفی از in the past کرده before بیایه بهتر است، اما بازم یعنی اشتباه نیست، مشکلی وجود نداره. Have we worked very hard in the past? آیا ما در گذشته به شدت کار کردیم؟ بهتر است که ما before بگوییم. مثلا have you worked very hard before؟ آیا قبلا شما به مشقت کار کردین، به جدیت کار کردین؟ اما قسم has سر جمله میاریم. has he worked very hard in the past or before؟ آیا او قبلا در گذشته به جدیت کار کرده؟ میشه که از استفاده کنیم. ای بود شکل سوالی yes no question به اصطلاح. حالا میریم یک بار سوالات معلوماتیش میبینیم. اینا ببینین یک صفحه را به خاطر سوالات معلوماتی آوردیم. در سوالات معلوماتی این WH question ها باید همیشه اول بیایه، بعد از او باز دیگه ترکیب جمله میایه. مثلا where have you traveled before؟ شما قبلا در کجا سفر کردید؟ I have traveled to India twice in the past. من قبلا در هندوستان دوبار سفر کردیم. What has he bought from Dubai؟ او از دبی چی خریده بود؟ He has bought the vehicle's parts from Dubai. او از دبی پرزجات موتر خریده بود. Who has worked in the bank before؟ قبلا کی در بانک کار کرده؟ My younger brother. My younger به طور مثال my younger brother has worked in the bank. برادر کوچک ما در بانک کار کرده. جمله بعدی How long have they stayed in Pakistan؟
How long have they stayed in Pakistan? آنها در پاکستان چه مدت زمان بودند؟ They have stayed there for 2 months. They have stayed there for 2 months. آنها 2 ماه در پاکستان بودند. Why have you traveled to India before? Why have you traveled to India before? قبلا شما چرا هندوستان سفر کرده بودین؟ We have traveled to India for treatment. We have traveled to India for treatment. ما به خاطر تداوی به هندوستان رفته بودیم. So if you are interested to learn more about spoken English at home program, so you can join our Facebook page, Spoken English at Home, with this background. So you can join there, as well as you can join our Facebook group or join in our group, Spoken English at Home, with this beautiful vase background. See you soon.